سلام، خوش اومدین به آشپزخونه من. امروز براتون یه مرغ بریون فوق‌العاده نرم و لطیف میخوام درست کنم که شاید نمونهشو هیچ جای دیگه ندیده باشین. فرقش با مرغ بریونایی که تا الان تست کردین تو 2 نکته است. یک، طرز تهیه‌اش که حالا خودتون میبینید که خیلی متفاوته. 2، این مرغ انقدر لطیف و انقدر نرمه که حتی کسایی که سینه مرغ رو به خاطر خشک بودنش نمیخورن هم این رو دوست خواهند داشت. اولین چیزی که احتیاج داریم برای مواد لازم آب پیاز هستش. حالا طرز تهیه آب پیاز رو اول براتون میذارم و بعد ادامهش رو بهتون میگم. حالا میرسیم به اضافه کردن ادویه ها به آب پیاز. نمک دانه ریز، فلفل سیاه و فلفل قرمز هم میتونید استفاده کنید. فلفل قرمز من دونه درشت بود واسه همین استفاده نکردم. زردچوبه کمی، پودر سیر، پودر ادویه تندوری که معمولا ادویه تندوری رو من برای مزه‌دار کردن کباب ها و جوجه کباب استفاده میکنم و پول بیبر و البته زعفرون رو دست و دلوازانه استفاده میکنیم. اینها رو با هم دیگه خوب مخلوط میکنیم طوری که گوله گوله نشه و بعد شروع میکنیم به تزریق کردن به مرغمون. و ما میرسیم به اون مرحله‌ای که در واقع مرحله اصلیمون هست و تمام خوشمزگی مرغ بریونمون بستگی به این مرحله داره. اولین چیزی که میخوایم یه دونه چاقوی نوک تیز و یه دونه سرنگ هستش. نوک سرنگ رو بهتون نشون دادم. اینطوری مواد رو برمیدارین با نوک سرنگ اینجوری تزریق میکنید اون جایی که مرغ رو باهاش سوراخ کردین. بعد از هر بار تزریق انگشتتون رو روی اون منطقه بذارین، روی اون ناحیه که مواد از مرغ خارج نشه و کاملا به خورد مرغ. روی سینه‌اش معمولا که یکم خشک‌تر هست از این مواد ما بیشتر تزریق میکنیم. ببینید بعد از هر بار تزریق من انگشتم رو محل بریدگی میذارم تا مواد ازش خارج نشه. این مواد رو خیلی دقیق تزریق میکنیم به مقدار زیاد، ولی یه نکته‌ای که دارین که برشاتون خیلی عمیق نباشه که به جای اینکه داخل گوشت بره از اون ور ازش خارج بشه. این مقدار موادی که من با آب پیاز درست کردم برای 2 مرغ هست. بعد از اینکه خوب تزریق کردیم حالا میخوایم شکمش رو پر کنیم. میتونید از خلال پسته، خلال بادوم، زرشک هم استفاده کنید، ولی من ترجیح میدم که آلو بذارم. من 2 مدل آلوی برقان و یه آلو زرد هم استفاده کردم. بعد داخل این تنورک پختا میذاریم. ببینید این تنورک پختا الان تقریبا توی تمام یک بار مصرف فروشی ها موجوده که به ترکی هم بهش میگن یاماس فیرین تورباس. یه خصوصیت خیلی خوبی که پخته توی این تنورک ها داره اینه که اصلا شما احتیاج نیست حتی 1 قطره آب به مرغ اضافه کنید. مرغ خودش خیلی عالی توی این تنورک ها آب میندازه. حالا مرغ رو درون ظرف پیرکس میزنیم و منتقلش میکنیم به فر. اگر از این تنورک پختا نداشتین ایرادی نداره. 1 لیوان آب داخلش میریزیم داخل پیرکس و در پیرکس رو میذاریم. من داخل فر برقی اینها رو میذارم. فر برقی یا گازی فرقی نمیکنه. ببینید اینجوری این تنورک پخت ها باد میکنه و خود مرغ آب میندازه و در داخل خود آبش میپزه. حدودا بین 1 ساعت هم زمان میبره. از فر در میاریم اینجوری
تنورک رو باز میکنید. ببین چقدر قشنگ آب انداخته. شما توی این مرحله هم میتونید با قلمو کمی زعفران یا با کره مخلوط کنید و روی مرغ‌ها براش کنید، که البته من چون عجله داشتم و باید اینها رو میبردم سر میز این کار رو نکردم. امیدوارم درست کنید، لذت ببرید و هی خواهشی که ازتون دارم لطف کنید که پیج من رو لایک و سابسکرایب کنید و در صورتی که درست میکنید این غذا رو حتما برای من کامنت بذارید. ممنونم ازتون.